Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the van. Legacies. Ciao my friend, what's up gang، چه خبر برای اینجا چنل کریزی گروپ با اسم من یوکی یاشا خان. امروز قراره یه سریال بهتون معرفی بکنم که هم میخوام این بگم که اسپویل هم میشه، البته اون سریالی که من میخوام معرفی کنم و ندیدین. الان نمیخوام زیاد اسپویل کنم ولی تا حدی که ازش توضیح میدم با دلیل در این سریال اسکواد گیمز یا بازی مرکبه که هم میخوام بهتون نظرامو بگم، نظر من چجوری بود و اینا. ببین هیچ نکته ای نداره، هیچ نکته مثلا ماورایی و نمیدونم ایلومینایی و از این چیزا ندارم. من فقط نظر خودمو میگم از نظر یک مخاطب. بعد شما هم بیاین بگین که چقدر باش موافقین، چرا مثلا با این موافق نیستین، چی میزنی اینا رو میگی بهترین بود یا هر چیز دیگه. خب تریلر اینا نیستش، بریم با ادامه ویدیو با هم همراه باشیم. یکم فقط میخوام همینجوری صحبت کنیم، بعدم تو کامنت جواب بدیم. Let's go. خب گایز چرا اینو پیچش درست نمیکنم. خب گایز، اسکواد گیمز، اول یکم توضیح بدم در مورد اسکواد گیمز، داستان خلاصه طورشو برای اونایی که ندیدن. اسکواد گیمز اینطوریه که شما فکر کن بازی محلی کشور خودت داری، مثلا من برای ایران مثال میزنم، 7 سنگ، طناب کشی، نمیدونم یه قلد و قول، گرگن به هوایی، هر چیز دیگه ای که هست. خب بعد یک گروهی پیدا میشه که آقا میگه که آقا شما این بازی ها رو انجام بده، من به جاش بهت پول میدم. و این افراد رو میرن دستچین میکنن، یعنی که اونایی که بدهی دارن و اینا میرن دستچین میکنن که داداش تو انگیزه داشته باشی برای بازی کردن تو این بازی. بعد بازی همینطوری میره جلو، اتفاق میفته و هر بازی محلی انجام میشه. و اینطوری نیستش که شما مثلا بیایی بازی مرحله اول رو که ببری بهت پول بده، اینطوری نیست. این بازی بر اساس تعداد بازنده ها حساب میشه، یعنی پولی که از اون بازی در میاری. مثلا مرحله اول فکر شما 600 نفر بازی میکنن، من سعی میکنم تا جایی که میشه اسپویل نکنم. مرحله اول مثلا 600 نفر بازی میکنن، بعد مرحله مثلا هفتم 600 نفر بازی میکنن، بعد مرحله چهارم که میشه اون 600 نفر تبدیل به 100 نفر شدن. مرحله بعد حالا مثلا میگم نه مرحله سوم، بگم مرحله هفتم دارن 600 نفر بازی میکنن، بعد مرحله ششم این 600 نفر شدن 500 نفر. به تعداد اون بازنده ها پول میگیرین، حالا نفری 100,000 یوان به پول دلار، میلیارد، هر چی پول میگیرین نسبت به اون. بعد شما خب تو این شرایط سعی میکنین یک گروه داشته باشین که آقا حالا بازی گروهی میشه، افسنگی، طناب کشی چیزی میشه. حالا بازی محلی من ایران و شرق بیشتر مثال میزنم که اون اسپویل نشه.
خب تا اینجاش اوکی بود. خب بعد به نظر من خط یک نواخت بودش. من تا قسمت 6ش کلا 9 قسمت بیشتر نیستش فکر کنم. تا قسمت 6ش وقت یک فصل اومده به احتمال فصل دومش هم بود. من تا قسمت 6ش گفتم تا آخرش همینه دیگه. گروه هم میرن جلو، یه عده حذف میشن. قبلش هم که فیلم قشنگ نشون میده، یکی دو قسمت اول فیلم قشنگ نشون میده که آقا جان کیا زنده میمونن، کیا قهرمان اصلی هن، که مثل سریال واکینگ دید هر وقت سریالی افت میکنه یکی رو میکشن که بازدیدا بره بالا. اینجا تو سریال اسکواد گیمز هم همینه. شما تا قسمت 6 میبینی که آقا فلانی مرد، پدر مرد، حالا شخصیت ها رو نمیدونم همینطوری میگم. بعد تا قسمت 6 اینطوری بود، ولی قسمت 6 رو میخوام براتون اسپویل کنم. قسمت 6 اینطوریه که شما 2 به 2 تقسیم میشین. منم تا قبل اینکه شروع بشه همین فکر رو میکردم، حالا 2 به 2 تقسیم میشن، بعد دو تایی یک بازی رو انجام میدن، دو تایی هم از بازی خارج میشن. ولی اینطوری نبود و فکر کنم مثلا تو از قبل چیدی که آقا من با تو هم و قهرمان میشیم و پولا رو با هم میبریم و بعد یهویی تو قسمت 6 همون کسی که انتخاب کردی اون حریفته و باید شکستش بدی و باید هم بازی بکنی تا قوانین بازی رعایت بشه. این یک. مورد دومی که تو این اسکواد گیمز بود، تا این قسمت 6 منو سورپرایز کرد و خیلی یعنی من اصلا نشده حتی سریال کره مثلا نظرمو جلب کنه به غیر از قطار و پوستان که فیلم سینمایی عالی بود. اگه واقعا تریلر اونم میذارم و همیشه دومی گند میزنم. یه قطار و پوستان 2 مزخرف بود نسبتاً. تو وقتی یک چیز عالی میدی بیرون مثل دیس و دیس بازی رپرها میمونه. شما وقتی یک دیس قوی عالی دادی بیرون مثلا چند سال پیش، بعد الان یه چیز مزخرف میدی بیرون، حالا مزخرف نه خوبه ها ولی نسبت به اون ضعیفه دیگه. اینم مثل همونه. قطار پوستان 1 اینطوری، قطار پوستان 2 مثل سلام علیکم علیکم السلام مزخرف. حالا از اسکواد گیمز میگفتیم دور نشید. چند تا قوانین داخل بازی وجود داره که سعی میکنن رعایتش کنن. یکی اینه که برابری بین بازیکن‌ها رعایت بشه که تا وقتی که اون دکتر زنده است رعایت نمیشه. یعنی دکتر هست، دارم چی میگم، دکتر هست داخل بازی رعایت نمیشه. حالا به هر طریقی ازشون اطلاعات کش میده که بازی بعدی چیه، من باید ببرم فلان و اینا. بعدم که آخرم دکتر کشته میشه، اون دکتر حذف میشه، اون کلا بازنده میشه و میره. مورد دیگه اینه که آقا هیچ اجباری تو بازی نیست. یعنی همون اول کاری نمیگن اصلا رو بگیرن تو سرت من تو رو دزدیدم تو باید بازی کنی، اصلا اینطوری نیست. شما همونجا خیلی راحت میتونی بگی که آقا من بازی نمیکنم، ولی میدونی که بری بیرون چه آینده‌ای در انتظارت. همون فرار و فرارکشی و موش و گربه بازی از دست طلبکارا، چون تو زندگی بدی داری که این جلوش هیچه. بعد چند تا قوانین دیگه هم داره، مثل اینه که آقا شما اگر هر موقع بخواین بازی متوقف میشه. یعنی هر موقع که بخواین یعنی اکثریت بخواین و یک بار هم تو یکی از این قسمت ها این اتفاق میفته. بخواین قسمت 2 یا 3 این اتفاق میفته و 100 نفر 101 نفر رای میدن که آقا بازی جمع کنید چیه، ولی باز دوباره زنگ میزنن و میبینن که آقا اوضاعشون مزخرفه، برن حداقل اونجا یه شانسی داشته باشن با 2-3 تا بازی محلی و اینجوری چیزا که چیزی از دست نمیره، برن اونجا داشته باشن بیشتر شانس زنده موندن دارن و زندگی کردن دارن، چون اون پولی که بهشون میدادن بیشتر از اون بدهیاشون بود، خیلی بیشتر بود. بعد مورد دیگه اینه که آقا یه سناریوی مطرح شد، این که آقا شماره 1 و شماره آخری فکرم 456 بود، چند بود 400 به بالا بود دیگه. اون فکر گفتن که آقا پدر و پسرن،
اگر اینطوری بود پدر و پسر بودن، حالا ادامه داره سریاله، ولی خب چرا پدر همون پارت اول میکشن؟ یعنی قسمت آخر پارت اول پدر میمیره، بعد مثلا خیلی از سوالات جواب داده نمیشه هنوز که آقا میزبان بعدی کیه، بعد نقاب طلایی ها چی میشن و هزار چیز دیگه که امیدوارم فصل 2 که میاد لطفاً گند نزنه به این، درست بیاد بگه، چون یک فکر ایدئال خوبه که آقا بازی‌های عادی رو بیان هیجانش رو ببریم بالا. خیلی خب یکم تایم ویدیو زیاد شد. شما هم هر نظری دارین، هر انتقادی دارین، هر پیشنهادی دارین، نظر خودتون در مورد اسکواد گیمز چی بود؟ بازی مرکب، حالا انگلیسیش من 30 درجه است دیگه، میدونیم دیگه. اسکواد گیمز بازی چجوری بود؟ بعد فصل 2 شو فکر میکنین چجوری میشه و هزار چیز دیگه کامنت بذاریم. از کدوم شخصیت خوشتون اومد؟ من خیلی راحت بهتون میگم تو اون قسمت 6 که اون علی میمیره، من واقعا چون جیتینگ شو تقلب کرد اونو چیز طرف مقابلش، من تا اونجا فیوریت من بوده. بعد اون دختر کره‌ای که موهاش کوتاهه، نه اون یکی که کوتوله است، قد کوتوله بود، اون پیره نه، اون قد کوتوله، اونم به نظر من نقشش خیلی حیف بود. یکی 2 قسمت بیشتر بازی نکرد، آخرم خیلی به صورت دارک و افسردگی مانند و اینا خودش بازی نکرد، اصلا گفت منم تیلمو انداختم و دیگه همین. برای همین دوتا بود. شما هم شخصیتاتون رو بگین. خب این از ویدیو امروز. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. LSK. اول از اینکه سلامت باشین، دوم از اینکه دوستتون دارم خیلی زیاد، سوم از اینکه شاد باشین و پیس.